سلام، این ویدیو یوتیوب نیست، یه تجربه شخصی و واقعی. من مهرادم، خیلی خوش اومدید به کانال مهرادیان. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit the block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. سلام، خیلی خوش اومدید به کانال. اگر دفعه اول منو دارید میبینید میتونید برای شناختن بیشتر من دیسکریپشن رو مطالعه بکنید، مغزتون با من بیشتر آشنا بشه تا بتونه این تأثیر ویدیوها رو بیشتر بکنه. خب ما تو همه ویدیوها من گفتم اگر مغز نسبت به موجود بیگانه‌ای که الان من هستم برای شما، اگر شفافیت داشته باشه، اگر تعریف شده باشه، بهتر میتونه نتیجه بده. خب موضوع امروز ما موضوع خیلی مهمیه، مثل ویدیوهای دیگه کانال. چیزیه که هر روز داریم باش دست و پنجه نرم میکنیم، یعنی چیزی نیست که بخوایم کلیشه‌ای صحبت کنیم، هر روز داریم میبینیم و اگر صحبتهای من خلاف از این چارچوب باشه مسلما کلیشه‌ای میشه و خودتون مسلما میتونید تفاوتش رو تشخیص بدید. اما اگر منو بشناسید، من کسی بودم که تمام هدفم اینه که تجربات شخصی خودمو به خاطر مسیری که توش بودم داشتم یه سری درمان‌ها، یه سری از راهکارها رو برای خودم استفاده می‌کردم و خطا و آزمون فهمیدم که کدومش بهتره و کدومش مناسب نیست و الان بیام برای شما مطرح بکنم. یکی از چیزایی که موضوع مهمیه موضوع استرسه. خب موضوع استرس، اولا من اینو باید مطرح بکنم، موضوع استرس موضوع تک‌بعدی نیست. یعنی ما در یه بخش که حالا بازترش میکنم، پرجزئیات میگم که شما متوجه بشید منظورم چیه، یه بخشش ما وظیفمونه که باید درمانش بکنیم، یه بخشش هم ما باید کمک کننده اون درمانگر باشیم که خودمونیم. حالا اینو دقیقاً واسهتون بازش میکنم. اولا بیایم ببینیم استرس چیه. اگر ویدیوی شکرگزاری رو نگاه کرده باشید، یکی از هدفهای شکرگزاری که میگم اگر ویدیوی قبل رو ندیدید برای شما این مطلب زردی حساب میشه، ولی اگر ویدیوی قبل رو دیده باشید به صورت پادکست هر روز شنیده باشید، الان به اهمیت این حرف من پی میبرید. شکرگزاری که حالا وارد اون جزئیات نمیشم باعث استرس کمتر میشه. شکرگزاری باعث میشه که ما مقایسه نشیم، باعث میشه که ما تایید کنیم راهی که تا الان اومدیم و هزار تا چیز. ولی چرا ما استرس میگیریم؟ حالا میدونیم شکرگزاری باعث استرس نمیشه و درمانش میکنه که درمان امروز ما نیست. ولی ببینیم اولا برای چی ما اینقدر استرس داریم. خب کافیه شما گوشیتون رو نگاه بکنید دیگه. ما شبکه‌های اجتماعی مختلفی داریم، اینستا هستش، توییتر هستش، فیسبوک هستش، تیک تاک هستش، تلگرام هستش، هزار تا از این شبکه‌های اجتماعی داریم که من بخوام بگم تا صبح طول میکشه. اولا بیایم سوال از خودمون بکنیم، دلیل اینکه اینقدر داره زیاد میشه شبکه‌های اجتماعی چیه؟ جدای اینه، غیر از اینه که میخواد ارضای مردم رو برای مقایسه شدن بیشتر بکنه، یعنی میخواد به وارد خصوصی ترین حریم آدم ها بشه و بتونه اونجا هم خودش رو با اون مقایسه بکنه. خب الان توییتر رو اگر نگاه بکنید، ما زمان کمی داریم، یعنی ما خیلی کار داریم نسبت به کسی که 200 سال پیش به دنیا اومده، خیلی کار داریم، زمان محدود داریم. اگر نگاه کنید دلیل محدودیت یوتیوب اینه که کمترین کلمه رو با بیشترین بازدهی اونا بیشتر از همه بازخورد میگیرن. دیگه مثل قدیم نیست. الان کتابای رمان رو اگه میخونید انقدر کلفتی نداره، مغز دیگه حوصله‌شو نداره، چون استرسی که باعث میشه وارد مغز بشه اینه که تمرکز رو از ما میگیره و ما میخوایم یه جوری کمترین زمان بیشترین بهره رو ببریم دیگه. خیلی جاها ما از این ضربه میخوریم. حالا توییتر یه نفری اومده این کارو کرده، ولی اگر خودتون فردا روز دوچار یه مشکلی شدید، میتونید یه راهی پیدا کنید که راه مثلا برای همین همه به فرمول علاقه دارن، به عصای جادویی علاقه دارن، به خاطر اینکه بک‌گراندشو اون چیزای لایه‌ای و عمیق رو حل نکرده. الان دنبال اینه که بیشترین بازده رو با کمترین انرژی بگیره، که من مخالف اینم، کاملا مخالف اینم. شما اگر یک زندگی رو بخواید داشته باشید، مثلا 50 سال دیگه میخواید زندگی کنید، 1 سال اگر رو خودتون کار کنید، این نسبت ریسک به ریواردی که داره، یعنی جایزه‌ای که بهتون میده در برابر چیزی که ازتون میگیره خیلی زیاده.
50 به 1، یعنی 1 سال شما زحمت میکشید 50 سال زندگی میکنید. این بهتره یا اینکه نه دنبال یه چیز جادویی باشیم که هیچ فایده ای هم نداره؟ چند بار خودتون رفتید دنبال سایت و 1000 تا پیج دیدید که مثلا این درمان اون؟ به خاطر اینکه اونا فقط ترجمه‌گر یه سری از مطالب بودن. ما نمیتونیم اگر شرایط ذهنی خوبی نداریم بتونیم مثلا کتاب بخونیم، پیاده روی کنیم، ورزش کنیم. همه اینا خوبه ورزش کردن، ولی میکنیم ما اگر نداشته باشیم. حالا بحث منحرف نکنیم. پس تا الان فهمیدید که شبکه‌های اجتماعی دلیل اصلی استرس ما. یه کتابی من چند روز پیش میخوندم به نام کتاب قرن تنهایی. اون داشت درباره موضوع 300 صفحه درباره کتاب اینه که تنهایی رو میاد مورد بحث قرار میده. یکی از فصلاش در رابطه با شبکه‌های اجتماعی بود، یعنی تأثیری که اینا روی ما میذارن. ببینید شبکه اجتماعی ما اصلا دلیل این که حالا من بخوام یه ذره زرد الان بخوام صحبت کنم چون نیاز داریم، دلیل این که ما صبح بلند میشیم و میگیم که یک هدفی برای ذهنمون تعیین بکنیم چیه؟ به خاطر اینکه مغز افسارش دست خودش، افسارش دست شما نیست و این میتونه افسارش رو بده به این شخص، بده به اون شخص و شما در نهایت شخصی میشید که از هزاران جهت دارید کشیده میشید. یعنی یه فروپاشی درونی از درون دارید به خاطر اینکه رفتید یه جا اینستا دیدید اینو گفته. شما از علم اطلاعات که خبر ندارید. شاید ویدیوی بعدی که دیدید یک قسمتش متضاد اون ویدیویی بوده که دیدید. این داره از این ور مغز شما رو میکشه، میگه این خوبه، از این ور این کشیده میشه و ما هر روز درگیر این مقایسه شدن و تضادهاییم. من تو ویدیو قبل گفتم تضاد خیلی چیز خوبیه، چون تضاد اصلا دنیا داره با تضاد میره جلو، ولی یک نفر باید حواسش باشه به کدوم داره بیشتر توجه میکنه. ما یک سمت به مثبت توجه میکنیم، یه سمت به منفیه. اشکال نداره اگر این بتونه روتین بشه خوبه، ولی نه اینکه هر روز یه مثبت یه منفی، یه مثبت یه منفی، 10 تا مثبت 3 تا منفی میریزیم به هم. خب این جهت فقط چپ و راست هم نیست دیگه. یه موضوع درباره خانواده از پایین میکشه، یه موضوع برای خانواده از بالا میکشه. یه ویدیویی توی اینستا میدیدم حالا به طنز بود که میگفتش مثلا ما تا میایم اینستا رو باز میکنیم میخوایم چیزی بخوریم، مثلا یارو میگفت شیر نخورید، شیر باعث میشه سرطان اینو بگیرید. اون یکی میگفت پنیر نخورید باعث میشه اینو بگیرید. اطلاعات خوبه، اطلاعات و آپدیت شدن خوبه، ولی اولا که سورس اینا معلوم نیست. خیلیا برای بازدید گرفتن و کلیک بیت و اینا میان اینا رو میگیرن، ضبط میکنن و اگر هم درست باشه شما باید به جای خودش و متخصصش این نظراتو بگیرید. پس ما هر روز داریم با افکار متفاوت، تنابهای متفاوت کشیده میشیم و این در نهایت چیزی نداره جز استرس. یعنی نقطه مخالف استرس که حالا شوک‌گذاری و مدیتیشن و اینا کمک کنندشه اینه که ما متمرکز باشیم روی چیزی. اگر من متمرکز باشم روی کار خودم استرس نمیگیرم. یعنی مثلا من میدونم که شب باید بیام یک سری از ویدیوها رو ضبط کنم در یک روز خاصی، بقیه روزها به کارم برسم اینا رو ولی اگر متمرکز نباشم رو کارم و در عین حال همزمان هم بخوام کارم رو انجام بدم که خب دیوونه میشم از استرس. یعنی من انقدر تمرکز ندارم، دارم اینو میبینم اونو میبینم، ذهنمو انقدر اینو افسارشو کشیدن، الان میخوام برم ویدیو ضبط کنم هیچ، اصلا نمیتونم، استرس، اصلا نمیتونم صحبت کنم، اصلا بیرونم که هستم استرس اینو دارم که الان برم خونه ویدیو ضبط کنم. کل حرفی که میخوام بزنم اینه که من نمیخوام اصلا حذف کنم، چون اگر ویدیوی منو دیده باشید من گفتم منفی وجود داره مثبت هم وجود. سختی کارش اصلا همینه که مثل این میمونه که ما یک لیوان سرپر داریم لب به لبه. این نقطه مرزی بین استفاده کردن و استفاده نکردنه. یعنی ما باید تلاش و سختیمون این باشه که هم استفاده بکنیم، چون نمیشه اینو حذف کرد از زندگیمون. سالها میگذره، حرف من رو سند بگیرید، سالها میگذره به جایی میرسه که انقدر مردم یکسان میشن، یک کارایی دارن میکنن که اون کسی که متفاوت تأثیرگذار و اون کسیه که بین اون افرادی که دارن اینستا رو اسکرول میکنن قیافه اون شخص متفاوت رو خواهند دید. خب اون شخص متفاوت کیه؟ نیاز به آیندهم نداریم. خیلی از بیزنسمن‌ها و کسایی که موفق شدن رو برید ببینید یا شبکه اجتماعی ندارن، نه که به خاطر اینکه توانش رو ندارن، خب پولشو که دارن، میتونن ادیتور بگیرن، فیلم بردار بگیرن، اصلا کارشون هم راحت تر بشه. به خاطر اینکه مغز رو شناختن که چه موجود پلیدیه و میتونه این افسارش بی وفاست، یعنی افسارش رو میتونه بده به هر کسی و اگر داره یک جعبه‌ای
میسازه. که توی ویدیو قبل گفتم اگر این جعبه چسب شعله، میدونه که این چسب شعل باعث میشه افکار منفی و متضاد هدف اون بیاد تو این جعبه و ناخودآگاه بعد یه سال میبینه کار رو انجام نداده. اون نمیفهمه از کجا خورده. این افکار میره تو جعبه، یه سری پروسس انجام میده و یه خروجی داره. اون خروجی رو میبینه، نتیجهش اینه که نتونسته کاری که میخواسته رو انجام بده در نهایت. پس ما از شبکه‌های اجتماعی فرار نمیخوایم بکنیم. ما فقط اصلا اجتناب هم نمیخوایم ازشون بکنیم، استفاده هم میکنیم ازشون. فقط میخوایم خودمون رو اولویت قرار بدیم. خیلی نکته مهمیه. یعنی اون به جای خود هست، تنها تفاوتی ایجاد شده خودمون رو اولویت قرار دادیم. چه تفاوتی اینجا کرد؟ اگر من نسبت به داده های ذهنی قدیمم و جدیدم بیام بگم که من این شخص میخوام بشم و اون اینستا بدونم که داره به ضرر من کار میکنه، خب ناخودآگاه چون خودم رو اولویت قرار دادم استفادهش رو محدودتر میکنم. مثل الانی که خودم رفتم توی ستینگ اینستا زدم که آقا 15 دقیقه به من شد اخطار، چون هم باید ببینم اون ارضا رو برطرف کنم، همین که باید کنترلش کنم، ولی خودم اولویتم. اگر خودم اولویت نبودم این بود که میرفتم تو اینستا میدیدم 5 ساعت 6 ساعت 7 ساعت این نمودار میزنه، چارت میزنه قشنگ واسه شما که شما تو اینستا بودی. چه فایده؟ کی الان اولویت قرار دادید؟ نظرات مردم و یا نظرات خودت؟ خب همه این مقدمات رو گفتیم، برسیم به این که چیکار باید بکنیم. کتاب رو که باز میکنید و میخونید راهکارهای قشنگ گفت. نمیدونم دوستانتون رو محدود بکنید، اون کسایی که استرس دارن. اگر یه جایی هستی یه درخواستی بدید و استرس ازش نداشته باشید. یعنی یه راهکاری دارن میرن که یه پله پریدن جلو. اگر من یه موقع میخوام درخواست اضافی بدم، مثلا توی محیطی هستم که هواش گرم، میخوام درخواست بدم، استرس میگیرم. اگر میخوام به فرد روبروم یه سری حد و مرزها رو تعیین بکنم، استرس میگیرم. اگر من مثلا میخوام بگم من از این خوشم نمیاد و حالا مثلا اینجا نمیام، استرس میگیرم. اگر میخوام یک سری از افرادم رو محدود بکنم، از گذشتن ازشون استرس میگیرم. اینجا که میفهمیم که راه حل بقیه کتاباست، میفهمیم یه چیزی مشترکه و یه چیزی میلنگ. چون بالاخره ما یه دونه کتاب راه حلش به کارمون نمیاد، یه دونه کتاب راه حلش به کارمون نمیاد. حتی اگر من هم مثل اونها یه راه حل بهتون میگفتم، شاید به کارتون 100% به کارتون نمیومد، به خاطر اینکه یه چیز دیگه اینجا داره خودش رو نشون میده. یه لایه ها رو باید عمیق‌تر بشکافیم، ببینیم چی داره ما رو جلو میگیره از اینکه نتونیم خودمون رو در اولویت قرار بدیم که استرس نگیریم. اینه که ما یک کودک درونی که تمام راه حل‌های زندگی ما با اون برطرف میشه و حل میشه، تمام مشکلات ما با اون حل میشه. کودک درونی هستش که ترسیده. یعنی این شخص به خاطر انتقادها، به خاطر پایین ترین اولویت در بچگی که اگر مهمون میومد جلوی مهمون اینو نگو، همیشه این درخواست‌ها اونجا این درخواست‌ها رو نکرده، چون حرف شنوی داشته، مثلا مادرش گفته و به خاطر اینکه طرد نشه گفته این کارو نکن، گفته باشه من نمیکنم، هیچی هم که نمیفهمیده رفته. اون لحظه هم حالش خوب بوده. بزرگتر که شده دیگه نتونسته مقاومتشو بروز نده از اینکه آقا من اینو میخوام، من این درخواست رو دارم، من این حد و مرزها رو دارم، من یه درخواست اضافی دارم از تو. میلرزه، از زیر شروع میکنه به لرزیدن، به خاطر اینکه این بنیاد پایینیش داره میلرزه. فکر کنید ما طبقه سیوم یه برجیم، این از پایین داره میلرزه، بعد ما دنبال اینیم که این طبقه سیوم چیه، مشکلش چیه، کولره داره تکون میخوره، از زیر ساختمون داره تکون میخوره. کودک درونتون ترسیده و ترسیدن باعث میشه که استرس بگیره، به خاطر اینکه درخواستی داره که مخالف تمام بزرگ شدناش. ما 5 دقیقه میتونیم حالا آخر شب صبح فرقی نمیکنه اصلا تو گوشیتون، تو کاغذ، رو هر چیزی روی کاغذ بنویسیم که آقا اگر من یک درخواستی دارم، بنویسیم که آقا اگر من یک درخواستی دارم این باعث میشه من کوچک شمرده بشم یا نه. اگر رفتار دیگران رو نسبت به خودم جوری میبینم که باعث میشه یه جوری من خودم رو ببینم که در نهایت باعث میشه که خودم رو کوچیک ببینم، اگر جواب این بله است، یعنی شما برای اون کودک درون پدر و مادر خوبی نبودید. اگر مرد هستید پدر، اگر مادر هستید ولی اگر جوابش خیره، یعنی من بیام بنویسم که آقا اگر یک شخصی بهم سلام نکرد این باعث میشه من کوچیک بشم، اگر آره باشه، خیلی‌ها به خاطر همین سلام نکردن دعواهای فامیلی را میندازن که این شخص تو اون مهمونی این کارو با من کرد، یه ذره چشم قره رفت. خب این کودک است، این کودک است که داره میبینه، چون مثل بچه داره نگاه میکنه.
یعنی میگه این چرا سلام نکرد. تجزیه تحلیل رو شما دارید، اون احساسی رو داره. ولی شما پدر مادر هستید، شما عاقل هستید، شما کسی هستید که میتونید به خودتون این تعریف ها رو بقبولونید، این تعریف ها رو تو اون جعبه های جدید ذهنتون بقبولونید. برید با کودکتون صحبت کنید. اگر جواب اون ورقه آره هستش، برید با کودکتون صحبت کنید، برید همدردی کنید باش، ببینید اصلا چه شده، چه بلایی سرت اومده تو بچه. بعدش بیاید تعریف کنید ازش، بعدش بیاید راه حل بخواید ازش. این فرمول تو همه ویدیوهای من ثابته و چون اصلا چارچوب بندی این کانال از قصد من خیلی از چیزا رو تکرار میکنم، چون من گفتم اطلاعات جدید ما نمیخوایم، یه سری باید چیزا تکرار بشه تا این نورونا اون جاده ساخته بشه تو مغزتون، وگرنه هر روز دنبال راه حل جدید چون. پس اگر شما به وسیله حالا دوری از وسایل اجتماعی، شبکه‌های اجتماعی رو خودتون متمرکز بشید، میتونید کاهش استرس محسوسی رو توی خودتون ببینید. دلیلش هم گفتم، پشتش هم گفتم، تا جایی که میتونستم واسه مغزتون شفاف کردم. اگر هنوز مغز شما داره بهونه واسه شما میاره، باید بیشتر رو خودتون کار کنید. باید یه بار ویدیو رو نبینید، 2 بار ببینید، 3 بار ببینید، ویدیوهای بعدی رو ببینید، قبلی رو ببینید. چون مثل 1+1، اگر من دارم میگم 1+1 میشه 2، اگر شما دارید میگید 3، اونجا دیگه من باهاتون بحث نمیکنم، چون از نظر منطقی واسهتون توضیح دادم و این باید برای شما دلیل کافی باشه. اگر دلیل کافی نیست، هنوز زمانش نرسیده و هنوز باید اون استرس رو بکشید تا یه جای دیگه بگید دیگه ضررش خیلی زیادتره دیگه و شروع کنید به خود درمان. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو رو دیدید. لایف های جمعه اگر به حد نصاب برسیم، فقط 1 جلسه من رایگان برای کسایی میذارم که به صورت گزینشی من انتخاب میکنم، کسایی که میدونم استعداد دارن ولی درگیر تروماهای گذشتهشونن، درگیر دوست نداشتن خودشونن و بتونم یک سرنخی بهشون بدم، چون کلید تمام حل مشکلات درون خودتونه. مرسی که تا اینجای ویدیو دیدید. یکی از فصلاش درباره با شبکه‌های اجتماعی، یکی از فصلاش درباره با تو، یکی از فصلاش در رابطه با یکی از فصلاش در خوش